اگر دوست دارین برای صبحانه، میان وعده یا عصرانه یه مربای خوشمزه و ملس داشته باشین، پس با من همراه بشین. بریم ببینیم برای یه مربای خوشمزه ریواز چه موادی لازم داریم. مواد لازم: ریواز تمیز شده 500 گرم، شکر 500 گرم، آب نصف لیوان، چوب دارچین 1 عدد، جوهر لیمو 1/2 قاشق چایخوری یا آب لیمو 1 قاشق غذاخوری. بعد از اینکه ریواز رو تمیز شستم و خورد کردم، 500 گرم تمیز شده ی ریوازه، اونو توی ظرفی میریزم. بعد 500 گرم شکر روی اون میریزم. هر مقداری که ریوازتون هست شکر هم به همون مقدار باشه. نصف لیوان آب روی اون میریزم. مقدار خیلی کمی هم میزنم، فقط در حدی که شکر خیس بخوره. بعد یه دونه چوب دارچین رو که قبلا شستم زیر ریوازها میذارم و بعد ظرف ریواز رو برای مدت 24 ساعت داخل یخچال گذاشتم تا کاملا شکر آب شده و به این شکل آب انداخته. ببینین با اون نصف لیوان آب کاملا شکر آب انداخته. حالا روی حرارت میذارم اینو با حرارت کم حدود 1 ساعت و نیم جوشیده و بعد به اون جوهر لیمو اضافه میکنم یا اینکه 1 قاشق غذاخوری آب لیمو ترش. زمانی که احساس کردم غلظت گرفته یه مقدار از اون رو توی ظرفی میریزم تا ببینم خنک که شد غلظت لازم داره یا نه. الان دیگه زمانیه که باید مربا رو از روی حرارت بردارم. هم رنگ اون قشنگ طلایی شده و هم این که غلظت اون خوبه. یه مربای خیلی خوب و تمیز و ملس. واقعا خوشمزه است مربای ریواز. حتما امتحان کنین، خوشتون میاد. خدا نگهدارتون.